رحیم برای بچه یکم زود نیست؟ نه، کی گفته؟ به نظرم خوبه که رابطه زن و شوهر محکم‌تر بشه. من میترسم رحیم. اینجوری ممکنه که عایشه ازمون دور بشه. اصلاً اینطوری نیست جانم. حس میکنم که عایشه وقتی بزرگ میشه به خواهر یا برادر نیاز داره. میدونی بچه‌های تنها خیلی راحت لوس میشن. اونا قربانی خیلی چیزا میشن. خیلی سختی میکشن. و اگه یکی از والدین خدایی نکرده بمیره، اون بچه کاملا تنها میشه. ببینم ما اومدیم شام بخوریم یا اشک همدیگر رو در بیاریم؟ خیلی خوب. بیا موضوع رو عوض کنیم باشه؟